دوستان بازم سلام خدمت همه شما از طریق چینل انگلیش کلاس. بازم رخصان صدیقی به خدمت شما عزیزا هستم. امیدوار هستم صحتمند باشین. عزیزان بازم موضوعی که امروز رویش بحث میکنیم از کتاب 3 و کتاب 4000 Essential English Word است که خدمتتان تقدیم میکنم. البته یونت 3 و بخش داستانش است. کتاب سوم یونت سوم بخش داستان. خب عزیزان میریم به طرف کلاس خود. کلاس آغاز میکنیم. پیش از اینکه کلاس آغاز کنیم فراموش نکنین چنل حمایت کنین، با دوستایتان شیر بسازین تا اونام سابسکرایب کنن و نظریاتشون شیر کنن. جهان سپاس از بودنتان. میریم به طرف کلاس. His sled. Mike was the smallest child in school. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند یکتا آغاز میکنیم. دوستای نهایت عزیز، یونت 3 و کتاب سوم شما هست The Boy and His Sled، یعنی بچگک با مو تختی که خودش جور کرده، تختی که با امرایش بازی میکنن، اینا میگن sled. خب مایک was the smallest child in school، یعنی مایک کوچکترین یا خردترین طفل بود که در مکتب بود. Another boy, Joe, always teased Mike. Another boy, Joe, always teased Mike. دیگه بچه ها یعنی مخصوصا جو همیشه او را اذیت میکرد، مسخره میکرد. Joe had a large scar on his face from fighting other children. و جو had a large scar on his face from fighting other children. در قسمت رویش یا صورتش یک زخم داشت از یک زخم بسیار کلان از این جنگ و یا دعوایی که با دیگر شاگردان روش میکرد. روی صورتش یک زخم کلان بود. One day, Joe offended Mike when he made fun of Mike's Valentine, Jane. خب یک روز جو وقتی که مایک را با ولنتاین جین مسخره کرد، یعنی اوجا آزارش داد. One day Joe offended Mike when he made fun of Mike's Valentine Jane. Mike felt disgrace, but he didn't know how to make Joe stop. Mike felt disgrace. اینجا مایک احساس شرمندگی کرد. But he didn't know how to make Joe stop. اما نمیفهمید که چطور جو را یعنی متوقف بسازه، یعنی او را استاپ کنه، یعنی هدفش که دیگه او را مسخره نکنه. That day, Mike walked home down an alley. That day Mike walked home down an alley. یعنی او روز مایک از یک کوچه به خانه رفت. Found a bunch of wood boards next to a pine tree. He found a bunch of wood boards next to a pine tree. یعنی او یک دسته از تخته های چوبی را در کنار یک درخت کاج پیدا کرد. To himself, I could build a decent sled from this. He thought to himself, I could build a decent sled from this. با خودش فکر کرد، گفت که من میتونم از یک تخته مناسب بسازم. If I let Joe use it, he will be nicer to me and Jane. خب اگر من جو را اجازه بدم که از استفاده کنه، او با ما و جین مهربانتر میشه، یعنی نسبت به جیم از ما با ما مهربانتر میشه. He will be nicer to me and Jane. یعنی با ما و جین مهربانتر میشه. He took the wood home. و اینجا امو چوبه گرفت و با خودش رفت به خانه. Mike got an axe and cut the wood. Mike got an axe. Axe تبر منو عزیزم. مایک چی کرد؟ تبر گرفت and cut the wood و چوبه قطع کرد. Used nails to make sure that the pieces were not loose. He used nails to make sure that the pieces were not loose. اینجا یعنی از میخا استفاده کرد و خودش مطمئن ساخت که امو میخا یعنی سست نباشه. لوس اینجا عزیزایم سست منامیده، شور مطمئن، and pieces توتها. نیل هم ناخون منامیده و هم میخ منامیده. As he worked, he bumped his elbow on the boards.
Has he worked یعنی قسمی که او کار خود شروع کرد کار کرد در حین کار کردن he pounded his elbow on the board یعنی چی کرد آرنج خود روی تخته ها کوبید یعنی اشتباهاً از روی تخته دست خود اوگار کرد. The painful sensation made him want to cry. The painful sensation made him want to cry. خب امی کار سخت بود یعنی باعث شد که او دست خود اوگار کنه و چی شد گریه کرد خواست که گریه کنه. It was a hard chore, but he persisted. خب it was a hard chore یعنی یک کار ثقیل بود کار سخت بود but he persisted اما او اصرار کرد که باید چی شود Worked overnight. و اصرار کرد که باید همه شب باید کار کنه یعنی کار کرد he worked overnight یعنی همه شب کار کرد. By morning, the sled was finished. The morning the slide was finished خب می بود که از طرف تایم صبح همو تخته ها آماده شد و خلاص شد. Mike called Joe on the telephone. مایک با تلفن با جو تماس گرفت. Joe, come over to my house right away. Joe didn't know why Mike wanted him to come over. Joe didn't know why Mike wanted to come over. خب اینجا جو نمیفهمید که یعنی او را چرا مایک خواسته. When Joe arrived, Mike وقتی که جو رسید told him, مایک برش گفت Joe, it irritated me the other day when you said mean things about my card to Jane. Joe, it irritated me that other day when you said mean things about my card to Jane. برش گفت که روز قبل وقتی چیزای بدی درباره کارت به ما با جین گفتی مرا عصبانی کرد. You weren't kidding when you said those mean things. But خب برش میگه که او چیزا را که گفتی مرا عصبانی کرد وقتی چیزای بد گفتی شوخی نکردی. Say kidding when you say those mean things. I'm not like you. I just built this sled and I'll let you ride it with me if you are nice. Okay. But I'm not like you. میگم من مثل خودت نیستم. اما من مثل خودت نیستم. I just built this sled. یعنی من نمی تخته ها را یعنی آماده کردیم یعنی ساختیم. And I'll let you ride it with me if you are nice. و من حالا اجازه میتونم که ایره استفاده کنی یعنی با من سوار شوی. They became friends, and Joe was grateful that Mike was so nice to him. Okay. And they became friends and Joe was grateful that Mike was so nice to him. و اینجا اونا دوست شدن با هم و جوزی که مایک خیلی به او مهربان بود. He learned that it is more fun to be nice than to be mean. و او آموخت که یعنی خوب بودن بهتر است یا لذت بخش است از اینکه بد باشی. Say that he learned that it is more fun to be nice than to be mean. They became friends and Joe was grateful that Mike was so nice to him. He learned that it is more fun to be nice than to be mean. خب اجزای می بود داستان بخش سوم و کتاب سوم شما که خدمت شما تقدیم کردم. امیدوار هستم که درس مورد علاقهتون قرار گرفته باشه و تا درس بعدی که بازم با خدمت می باشم شما را به خداوند یکتا میسپارم. روز همه شما خوش. خدا نگهدار.